ورزشگاه نفت و گاز اروندان برای سومین سال متوالی میزبان فینال جام حذفی است. تا لحظه دیگر با چهره این داور آقای زرگر، داوری که از سمنان اومده به کمک های حسن زهیری، سجاد توری، عباس راکی، هر سه از خوزستان. از این لحظه بازی تیم های استقلال تهران و خونه به خونه بابل برگزار میشه. استقلال برای قهرمانی فرصت برای تیام در محوطه جریمه، ضربه ای که خسرو دری میزنه، بازیکن با تجربه استقلال، که این اتفاق نیفتاده و روی نیمکت نیست. آقای محمودی سرپرست خونه به خونه بابل پشت محوطه جریمه، فرصت برای کریمی، ضربه‌شو میزنه و از روی دروازه سید مهدی رحمتی به بیرون. ابراهیمی زد برای استقلال. تیام پشت محوطه جریمه، پاس عالی ابراهیمی در محوطه جریمه، فرصت برای استقلال و سرور جباروف خوب حرکت کرد. سال گذشته میشه گفت چمن و یه مقدار نور مورد داشتن، امسال خیلی خوب شد. انصافا چمن خیلی خوب شده و مورد تایید سازماندهی هم قرار گرفت. روزبه چشمی ضربه‌شو میزنه و خوب هم میزنه و خوب هم واکنش نشون میده. میکائیل ایمن توراج بلند میفرسته برای بوریا قفری، اثر میذاره. منصوریان دور کرد، ایمن خسرویدنی از سمت راست پاس عالی، فرصت برای تیم فوتبال استقلال و دروازه رو باز میکنه. دقیقه 35 بابا تیام دروازه رو باز میکنه و ورزشگاه نفت و گاز اروندان رو ببینید، منفجر میشه با این گل. یک مرتبه برای استقلال روی پاس عالی خسرو ایدری، اشتباه تیم استقلال که چند سال در نفت آبادان و برزان. نگاه کنید خیلی عالی با یه بغل پا دروازه رو باز کرد. 1-0 برای استقلال. پرداختی کرد برای جباروف. اسماعیلی ضربه‌شو میزنه، عالی هم میزنه، ضربه‌شو میزنه و واکنش ایمن توراج و دور کرد قریشی. باز هم بازیکن استقلال در محوطه جریمه، اعتقاد به پنالتی دارن بازیکنان استقلال و تماشاگران. آقای زرگر اعتقاد نداره به پنالتی، زامیده میخواد تو همین 90 دقیقه کارو تمام بکنه. کریمی با پای راست ضربه‌شو میزنه و توپش به بیرون میره. ضربه این بازیکن سینی در بین را کریمی ارتباط قطع میکنه. فرصت برای خونه به خونه قاسمی نژاد، خودش بازیکن تکنیکی هم هست. فرصت برای کاظمی در محوطه جریمه و حرکت مهران امیری در سمت راست با عوض میکنه، مقابلش بوریا هست در محوطه جریمه. فرصت برای بازیکن خونه بخونه در محوطه جریمه، ضربهشو میزنه و با واکنش عالی سید مهدی رحمتی این بار صادق پرتاب میکنه، یا نه پشتک هم میزنه، یه پشتک و روی تیر دوم. فرصت برای این تیم، ضربه سر رو میزنه و توپی که به بیرون میره. ابراهیمی توپی تیکه میندازه برای جباروف، تک ضرب، پاس عالی پشت مدافعین، فرصت برای قربانی در محوطه جریمه. ببینیم فرصت برای تیم هست پشت محوطه جریمه، موقعیت عالی برای استقلال برای گل دوم این تیم که خط دفاعی خونه به خونه دور میکنن. جباروف بود، اونور قربانی، ابراهیمی در محوطه جریمه، بوریا غفوری در محوطه جریمه. اعتقاد به پنالتی داره. اینجا نکنی در محوطه جریمه بود که اعتقاد داره علی قربانی روش خطا شکل گرفته. یکی از تماشاگران استقلال میره به سمت سید مهدی رحمتی که همچنان در ورزشگاه ما چه اتفاقی میفته و
میندازه برای وریا، باز هم در سمت راست مقابلش هخامنش هست، فرصت برای جباروف شوت زن، فرصت برای گل دوم این تیم و توپی که به بیرون میره. ضربه این بازیکن سرور جباروف برگشت. فرشید اسماعیلی از اشتباه کردن خط دفاعی تیم خونه بخونه، باز هم اسماعیلی ضربه شو میزنه. فرشید اسماعیلی اسکوچیش و کادر فنی باز هم به سمت سید مهری رحمتی میره و کاملا بغلش کرده که ببرش بیرون. در ثانیه‌های پایانی اسماعیلی 11th فینال برای استقلال، فرصت برای این تیم و گل دوم و نجات میده ایمن تراج.